چون امروز قراره راجع به این صحبت کنیم که من چجوری وقتی دارم سگ میشم بشمرم از 1 تا 10 و آروم باشم که نزنم تو صورت یارو، پس حالت مدیتیشن دارم براتون ضبط میکنم. شاید یه کوچولو تاثیر داشته باشه. اگر نفهمیدین میخوایم راجع به کنترل خشم ما هم صحبت کنیم. ببین، من این چند وقت خیلی خلق و خوی عصبی داشتم. هنوزم دارم، و نه اینکه داشتم تمام شده رفته، نه هنوز هم دارم، ولی یه ذره سعی کردم کمترش کنم. من خیلی شخصیت اضطرابی و خیلی زیاد خشمگین، زودجوش، یه کوچولو دیوونه، تیمارس، دور از شوخی، من واقعا زود جوش میارم. این چند وقت خیلی کلن عصبی میشدم، خیلی با خودم کلنجار میرفتم، خیلی زیاد سر مسائل خیلی کوچیک مغزم رو درگیر میکردم و اینا. ولی این نشستم بختم فکر کردم، گفتم ببین، تو نه خواب مونده برات، نه خوراک مونده برات، نه کاراتو میکنی، نه هیچی، فقط شده عین یه کتری هی میقلی. تو واقعا چجوری میخوای راجع به این موضوع با بچه ها صحبت کنی؟ چون خودت شدیداً بهش گرفتاری. و بعد فکر کردم، گفتم نه، خب من اگر به خودم بهش گرفتارم خیلی راحت تر میتونم راجع بهش صحبت کنم دیگه. میتونم به شما بگم که ببین، اگر عزیزم از همینجا تو آدم عصبانی هستی که تا یه نفر میره رو اعصابت میگیری میزنیش، بهترین کارو میکنی، غلط میکنه اون میره رو اعصابت. اومدیم چیو حل کنیم؟ اون بخش اصلی منو که من خیلی سریع عصبی میشم و چجوری کنترلش کنم. هیچ وقت نتونستم اون کنترل 100 داشته باشم من روی این موضوع، ولی کنترل حالا 20% قابل قبوله برام. تا الان تونستم نگهش دارم. ببین، من 99% ممیز 9% زندگیم دارم هرس میخورم و دارم سعی میکنم که آدم آروم و پرفکت و ایدئالی باشم. اون 1% که من پرفکت و ایدئالم، یک از خدا بی خبری پا میشه میاد جلوی من میگه چی شده؟ چرا عصبانی؟ ببین، من عصبی نیستم. من اگر عصبی باشم کامل نشون میدم. ولی این جمله‌ای که تو میای به من میگی چرا عصبانی؟ چیزی شده عصبانی؟ برای چی قیافت اینطوریه عصبانی؟ اون همون 1% منم از بین میبره، میشه 100% عصبانیت من. و نگو آقا، نگو. وقتی یه نفر رو میبینی که یه ذره مودش پایینه، یه ذره انرژی نداره، یه ذره هرچی اصلا، برو ازش بپرس، بگو که چی شده عزیزم، خوبی؟ چرا مودت پایینه؟ چرا حوصله نداری؟ چرا امروز پر انرژی نیستی؟ میدونی اینا خیلی بهتر و قشنگتره تا اینکه چرا عصبانی؟ وای چقدر عصبانی، باز چی شده عصبانی؟ اینا گزینه‌های خیلی بدیه که تو میتونی تو تق بزنی رو اون دکمه ترکیدن یارو و بپکنیش. من دقیقاً شبیه اون کاراکتر توی درون و بیرون میشم که قرمز بود آتیش میومد از کلش، قشنگ همون میشم. پس این گزینه رو از وجودت حذف کن دوست عزیزی که داری این ویدیو رو میبینی. برای انسانایی که دورتن و خلق و خوی عصبی دارن حذف کن. من واسه این عصبانیتم پیش دکتر هم رفتم. دکتر چی گفته بهم؟ گفته ببین، تو هر وقت توی یه شرایط غیر ایدئالت میفتی که احساس خطر میکنی توش، میای چی کار میکنی؟ میای خودت رو بیشتر تشدید میکنی به این که عصبی شی. گفتم دکتر جان، برای چی باید این موضوع باشه و اینا؟ من اینطوری نیستم. برگشت گفت چرا؟ مثلا تو از فلانی عصبانی، از آقای ایکس، چرا میای توی ذهنت میگی آقای ایکس فلان کارو کرده، آقای ایکس این کارو کرده، آقای ایکس فلان جا اشتباه کرده، من با آقای ایکس گفته بودم این کارو نکنه و کرده، آقای ایکس بد. ایشون برگشتن به من چی گفتن؟ گفتن که شما باید وقتی از آقای ایکس ناراحت هستی برگردی بگی که خب آقای ایکس اولین باره که من عصبی کرده، آقای ایکس از قصد نخواسته که همچین رفتاری رو بکنه، آقای ایکس غلط کرد، نه، آقای ایکس بی منظور این کار رو کرده و من نباید الان واکنش احساسی و
واکنش از روی عصبانیت به آقای ایکس بدم. من باید بذارم آروم شم و بعد منطقی با آقای ایکس صحبت کنم. همه اینا بی تاثیر گل. من هنوز از دست آقای ایکس عصبانیم. حالا از آقای ایکس میگذرم، میرم رو خودم. جدی من این اخلاقو دارم. حالا الان دارم شوخی و طنز میرم جلو، ولی این اخلاقو دارم که از دست یکی عصبانی میشم، میام شجره نامه بد بودن اون یارو رو تو ذهنم همینطوری تیکه تیکه میکنم، میچینم فلان جا این کار کرد، فلان جا این کار کرد، و عصبانیتم مثلا از 10-15% میرسونم قشنگ به 60-70% و دیگه اینطوری هم که آقای ایکس غلط کرد. خب این موضوع رو واقعا دارم و مطمئنم که شمام دارین، همه داریم. هر کی بیاد بگه من ندارم، من عصبانی میشم به رفتارهای گذشته‌اش یا اتفاقاتی که قبلا افتاده فکر نمی‌کنم، داره دروغ میگه. ببین من میدونم، تو هم میدونی، داری دروغ میگیم، هممون فکر میکنیم. افتادم رو مود واقعا جدی نبودنم. بذار جدی باشیم. وقتی تو با فلان کسک و فلان کسک دعوا میکنی و اون موضوع رو حل میکنی برای خودت و دوباره آشتی میکنی، وقتی دوباره دعوا میکنی اون موضوع میاد تو ذهنت، تو یا باید بخشیده باشی، ول کرده باشی اون موضوع رو، یا نباید بخشیده باشی. اگر نبخشیدی که تظاهر به بخشیدن نکن. چرا؟ چون اون وقت این هی جمع میشه، تو میشی یه گوله عصبانیت درونی که وقتی یه جرقه کوچیک بهش میخوره میترکه. همه یه موضوع رو برای خودت حل کن. حتی اگر اون آدم در حد این نیستش که بشینی باشه حرف بزنی و حلش کنی، انقدر اون آدم رو بیار پایین که برای خودت حل شه. یعنی وقتی از یه نفر توقع بالا داشته باشی، خیلی آدم بدونیش، خیلی زیاد مثلا مهربون باشی باش، خیلی زیاد دوستش داشته باشی، خیلی زیاد برات حل نشده باشه اون کاری که کرده، رفتاری که کرده، ناخودآگاه بیشتر عصبانی ازش. پس بیا اون آدم رو توی ذهنت هی بیار پایین، بگو نه ببین این توقعایی که تو داری از این خیلی زیاده. تو این توقع رو از اون آدم داری. اون آدم واجب این نیستش که توقعات تو رو حل کنه و هندل کنه، همشون رو به ایدئال ترین شکل ممکن رد کنه. تو این توقع رو داری، پس این انتظار رو از اون آدم نداشته باش. خیلی رو راست و خیلی رک. دیگه توقع از هیچ کس نداشته باش. اینو یادت باشه که هر کاری از هر کسی برمیاد. پس اون عصبانیتی که واسه توقع رو ما میریزیم دور. پس ما سر این موضوع عصبانی نمیشیم. تا 10 هم میشمریم، بازم عصبانی نمیشیم. خیلی هرس خوردم. تا 10 بشمریم. 1 2 3 4. یه لیوان آب بخوریم. آب واقعا رو من تاثیر نمیذاره. ببین زمانی که ناراحتم چرا، ولی رو من آب خوردن تاثیر نمیذاره. من اگر عصبانی، من واقعی جدی خدایی عصبانیت صدم خیلی دیر انجام میشه. یعنی تا لحظه 99 صبورم، عصبانی نیستم. من جدیم. من خیلی شخصیت جدی و خیلی شخصیتی دارم که اجازه نمیدم به تو خیلی ریلکس خیلی کارا رو انجام بدی یا خیلی حرفا رو بزنی. ولی این روی عصبانیت نیست، این شخصیت منه. عصبانیتم اون 100% است که دیگه رد میدم از بین میره. اون موقع کاملا مشخصی که من عصبیم. معمولا دوست ندارم اون 100 عصبیمو ببینم، چون خیلی آدم بی منطقیه و خیلی آدمیه که واقعا از رو احساس کار انجام میده. ولی جدی حالا دور از شوخی و اینا، 50,000 بار اینو گفتم، دور از شوخی خب صاف بشین، شوخی تو نکن دیگه. یعنی چی شوخی میکنه میگی دور از شوخی؟ وقتی عصبانی میشم این چند وقت اخیر میام به خودم چی میگم که ببین توقع رو که تو نداری، تو خودت حلش کردی که توقع از هیچ کسی نداشته باش، پس این موضوع توقع نیست. الان چرا اینطوری شدی؟ برای اینکه حالا 1000 تا درگیری دیگه داری، یه آدم مزاحم رو اعصابم کنارته. پس تو میای درگیری های دیگه تو میکنی پتک، صبرتو میاری پایین و سر اون موضوع کوچیک انقدر سریع واکنش نشون میدی. پس الان مشکل چیه؟ صبر ما باید بیاد بالاتر. انجامش میدم، واقعا انجامش میدم. یعنی این چند وقت خیلی انجامش دادم
مخصوصا یک چیزی که خیلی بهم کمک کرده، هر جا دیدم عصبانیتم داره از 50 میره به سمت 60-70، برمیگردم به آدمه میگم ببین من راجع به این موضوع اصلا علاقه ای با این که با تو حرف بزنم ندارم، لطف کن برو اونور. یا اون شرایطی که باعث میشه عصبانی بشم و سری ول میکنم میرم، چون اصلا علاقه ای به این که عصبیشم ندارم. خورد و خوراکم، خوابم، کارام، زندگیم خیلی اهمیتش بیشتر از تو عزیزیه که من عصبی میکنی، پس من باید روی خودم خیلی بیشتر از اینا کار کنم. این جمله‌ای که واقعا برمیگردم میگم به یارو که ببین بس کن، من میدونم سر این موضوع اگر ادامه بدیم من عصبی میشم و ممکنه حرفایی بزنم که تو ناراحت شی. حالا یه دست آدم هست میاد جلو، نه بگو من ناراحت نمیشم، بابا تو رفیقی، تو باید بگی تو فلان تو بیس. عزیزم من نمیخوام اون صحبت ها رو بکنم، مثلا تو مهم نیستی، من علاقه ای به این که این صحبت رو با هم دیگه داشته باشیم ندارم، تموم شد و رفت. یا اون آدم شعورش میرسه که تو رو ول کنه و تو برسی به اون آرامشی که داشتی و بتونی با صبر بیشتری حالا ادامه بدی روز تو. یا اون آدم از اون دسته بی شخصیت هاست، شعور نداراست که باز ادامه میده کارشو، باز میره رو اعصاب تو، باز فلان باز بیسار، که تو اون موقع باید یه دکمه‌ای داشته باشی تو ذهنت اینطوری بزنی و کلا اون رو نادیده بگیری. حالا میگین که نمیشه نادیده بگیریم، طرف خیلی رو اعصاب ماست و وقتی همینطوری پشت هم حرف میزنه تو عصبانیت، تو خودت داری میگی تو عصبانیت فکر نمی‌کنیم، ما چجوری باید فکر کنیم؟ منم میگم نباید بذاری به اون نقطه عصبانیت برسه، قبل عصبانیت باید همه اینا رو برای خودت حل کنی، از اون شرایط دور شیم، اون آدم رو حذف کنیم، آروم باشیم، سعی کنیم فضا رو بیشتر برای خودمون آروم کنیم و همش این جمله این که تو از کسی توقع نداری و هیچ کس مغزش نمیرسه و همه اینا بیشورن رو با خودت تکرار کنی. به ابوالفضل این 3 جمله از 1 تا 10 شمردن و نفس عمیق و آب خوردن خیلی بیشتر کمکت میکنه. من یه جمله رو خیلی جدیدن دارم به دوستان میگم ببین میدونی مشکل شما چیه؟ یه سری اتفاقات توی زندگیتون میفته، توی جایگاه‌های مختلف زندگیتون، مثلا سر کار، روزمره، خانواده، پارتنر، دوست، رفیق، باشگاه فلان و همشون جایگاه‌های مختلفی دارن. تو اگر به این بلوغ برسی که اون مشکلی که داشتی و بذاری همون جایی که داشتی و عصبانیتت هم همونجا باشه، نهایت توی مسیر به جایگاه بعدیت باشه، خیلی واسه راحت تر میشه. و اگر هم مشکلت خیلی بزرگ باشه که نتونی این موضوع رو حل کنی، با یک جمله‌ای که بچه‌ها من امروز یه مقدار عصبی هم، یه مقدار شرایطم اوکی نیست، یه مقدار ذهنم درگیره، لطفاً روی مغز من نرید و به من گیر ندید، حل کنی و کاور کنی تا حد ممکنی هرس خوردن و اذیت شدن تو کاور کنی. این خیلی بهت کمک میکنه که تو هر مشکل و هر اذیت شدن و هر اتفاقی که میفته رو بذاری تو همون مکان. اگر وارد باشگاه میشی، هر بدبختی که بیرون باشگاه داری ولش کن، توی باشگاه وارد سر کارت میشی، هر بدبختی که توی سر کار داری همونجا باید بمونه، نباید بیاد بیرون. چون اینطوری تو 8 ساعت سر کاری، 9 ساعت باید بعدش عصبی شی، دوباره تایم بعدی سر کارت تو آروم نشدی و همچنان عصبانیت زیاد میشه و تو از بین میری کاملا. ولی نه، جدی برای من جواب داده و خیلی دوست دارم که به شما بگم که برای شما هم جواب بده. اگر یک جایی شما را اذیت میکنه و باعث میشه که شما از اون فضای امنتون بیاین بیرون، خیلی زود اونجا رو ترک کنید و از اون طرف با خودتون دوباره اتفاقات اونجا رو تکرار نکنید. من همیشه گارد داشتم سر این موضوع که با یکی دعوام میشه، میام برای یکی دیگه تعریف کنم و میگه حالا ولش کن، راجبه یه چی دیگه حرف بزن. خیلی قاطی میکردم، گفتم بابا من الان عصبی ام، باید راجبه این موضوع حرف بزنم. بعد دیدم که نه، من وقتی هی دارم راجبه اون موضوع حرف میزنم، هی دارم بیشتر برای خودم این رو بزرگ میکنم. الان این همه حرف زدیم رسیدیم به حرفای دکتر داشت راست میگفت، ما نباید هی برای خودمون این موضوع رو بزرگ کنیم و هی
حرف بزنیم راجبش. حتی اگر انقدر مثلا فلانی اومد تو به من سلام نداد، فلانی اومد تو به من سلام نداد، راستی اصغر فلانی اومد تو به من سلام نداد، اونو هم 4 تا میذاره. دوباره بعدی فلانی اومد تو به من سلام نداد، هی اینو میگی، هی اینو میگی، هی اینو میگی. فلانی اومد تو به تو سلام نداد، چرا نداد؟ برای چی نداد؟ چه مشکلی داره؟ غلط کرد نداد، اینو نداد. توی ذهنت میشه یک موضوعی که به شدت بزرگ شده و تو واقعا سر فلانی بهت سلام نداده عصبانی الان، با اینکه اصلا شاید چیز مهمی نباشه، حالا سلام نداده دیگه. ولی وقتی میای میشینی هی راجبش حرف میزنی، هی تیکه تیکه بزرگش میکنی و بعد یه موضوع انقدری تبدیل میشه به یه موضوع انقدری. من در حد اینکه 1 رو بعد اون قضیه صحبت کنم راجب اون موضوع کافی میدونمش و بعد ترجیح همینه که بحث رو عوض کنم، موضوع رو کش ندم، برای خودم راجبش با کس دیگه حرف نزنم که آروم باشم. و واقعا این موضوع رو دیدم که اگر صبح یه اتفاقی افتاده من شب رسیده باشم خونه و راجبش حرف زده باشم، باز دارم عصبی میشم و باز دارم اون خوی تنشوارم رو دوباره واسه خودم فعال میکنم. این تنها موضوعیه که من بهش رسیدم و با جدیت میتونم بگم که خیلی خوبم جواب داده. من الان خیلی بهتر از 5 سال پیشم میتونم توی عصبانیتم خودم رو کنترل کنم. داشتم این حرفا رو میزدم، خیلی جالبه. من الان داشتم راجع به کنترل خشم حرف میزدم. توی کل حرفام همش صحنه‌هایی که داشتم عصبی میشدم و صحنه‌هایی که از کوره در رفتم داشت برام تکرار میشد و الان که دارم بهش فکر میکنم واقعا ارزششو نداشت. هم من خیلی سرشون هرس خوردم، خیلی سرشون از کوره در رفتم، دور اطرافیانم و حتی ناراحت کردم با عصبانیتم و اصلا اونقدر ارزششو نداره. من خودم خیلی مهمتر از این حرفام. هر کسی برای خودش باید مهمتر باشه. یعنی این موضوعی که تو خودخواهی و من نمیفهمم. تو باید خودخواه باشی، تو باید خودتو بخوای تا یه نفر دیگه تو رو بخواد، تو باید در همه مسیر زندگیت اولویتت خودت باشی. پس من خودخواه نیستم. من هیچ کس رو توی اون سطح و لول نمیدونم که بیشتر از خودم اهمیت داشته باشه که بخوام مغز خودم رو، شرایط زندگیمو، روحیمو، اصلا یک روزمو به خاطر اون آدم خراب کنم. تو وقتی خودت رو آروم کنی، خودت رو آدمی یه جورایی ابیلیتی این رو برای خودت فعال کنی که توی شرایط بتونی هندل کنی قضیه عصبانیتت رو، اون آدم هم به مرور این رو میفهمه و یه سری جاها وقتی ببینن که تو عصبانی نمیشی ول میکنن و میرن. برای همین کمتر عصبی میشی تو روزت، کمتر ناراحت میشی تو روزت، کمتر واسه خودت تنش درست میکنی تو روزت. ما به اندازه کافی مشکلات مطمئنم داریم، هممون. هر کسی توی زندگی خودش به اندازه خودش و توان خودش، صبر خودش، همه چی مشکلات داره. پس من نمیام بگم من مشکلم بیشتره پس من حق عصبانیت دارم. نه، برای خودم این مسئله رو حل کنم که عصبانیت نباید باشه، تو باید کنترل روش داشته باشی. این موضوع باعث شد من واقعا آروم شم. این موضوع باعث شد که من توقعمو بیارم پایین. این موضوع باعث شد که من بتونم تفکیک کنم کجاها باید نذارم کسی به من حرفی بزنه، چون بعدش یه لول بدتر من قاطی کردم و من عصبیم دیگه. همه اینا رو به مرور وقتی به خودم فهموندم که هیچ کس ارزشش مهمتر از من نیست که اعصاب منو خورد کنه، فهمیدم واقعا خیلی جدی شدم این 10 ثانیه آخر. ولی واقعا خودتون رو دوست داشته باشین و عصبانیت یک چیزیه که خیلی زود گذره. از نظر من خیلی زود گذره. اون وقتی تو به اون مرحله 100% میرسی واقعا زود ازش میگذری. پس با هم دیگه این مسیر رو چیز کنیم. من واقعا دوست دارم بدونم که شما چجوری از اون شرایط عصبانیت میگذرین و یا اگر عصبانی شدین
بعدش چجوری دارین با خودتون حلش میکنین که دفعه بعدی همچین اتفاقی براتون نیفتاد. واقعا دوست دارم بشنوم اینا رو. مدیتیشنمون واقعا عالی بود، من که خیلی حال کردم باهاش. امیدوارم کارساز باشه. این انگوش یادتون نره. تا 10 بشمرین، نفس عمیق بکشین. دوستتون دارم. تا بعد.